تفسیر قرآن کریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الهی انتقنی بالهدى و الهمن التقوى. خدا رو شکر که انسانیم، به اسلام هدایت شدیم، سر سفره وحی و قرآن نشستیم، آیه به آیه با قرآن آشناتر میشیم. هر آیه چند دقیقه تفسیر فشرده و روان و قطره‌ای از اول قرآن که شروع کردیم، جزء 6 سوره مائده و الان آیه 31 هستیم، با هم بشنویم. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتا أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. ما جرى به این صورت بود که پیغمبر ما مأمور میشه قصه فرزندان آدم رو برای بشر نقل کنه تا عبرت بگیرن. حضرت آدم دو تا فرزند داشت، قابیل و قابیل، یکی دامدار یکی کشاورز. دامدار حیوان بزرگی رو آورد قربانی کرد، کشاورز یک محصول بدی رو. از خوبه با تقوای قبول شد، از اون کشاورز قبول نشد. به جای که کارش رو اصلاح کنه، جبران کنه، حسادتش گل کرد، به برادرش گفت تو رو میکشم. برادرکشی هم خب حسادت انسان تا برادرکشی پیش میبره، برادرکشی هم سخته، ولی اینقدر وسوسه هی نفسش آمد اونو براش آروم کرد تا بالاخره اونو کش. وقتی کش دید لاشه ها ممکنه بیان، فکری بود با کشته برادرش چه کنه. وقتی این آیه میگه، آیه 31، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، فبعث الله غرابا، خداوند یک زاغی رو، زاغ مثل کلاغ نوکش سرخه، یک زاغی رو بعث مبعوث کرد که یبحث فی الارض، که زمین رو شخم کنه، زمین رو میکابه. یعنی دو تا زاغ اومدن رو برو هم دعوا کردن، یکی یکی رو کش، وقت اون قاتل اون لاشه اون زاغ کشته رو زیر خاک کرد، به بچه های آدم میده تو هم مرده خاک کن. فبعث الله غرابا، یعنی تمام الله اکبر، خدا که میخواد کار بکنه چه کارهایی میکنه. یه وقت میگه کلاغ یه کاری میکنه، میلیاردها انسان که جنازهشو خاک کرده، این معلمش کلاغ بوده. این معلوم میشه که این مراسمی که هست که بدن و مومیایی میکنه غلطه، یا بعضی از افراد، بعضی از سلیقه ها، مکتب ها مثلا جنازه رو میسوزنن. من تو مراسم جنازه سوزوندن بودم که دیدم که بعضی از کشورها جنازه رو آتش میزنن، هیزم میارن و روشن میکنن، جنازه رو میسوزنن. سوزوندن جایز نیست، مومیا کردن جایز نیست، تو شیشه گذاشتن جایز نیست. اونی که اسلام گفته اینه که از حضرت آدم، نه اسلام نیست، یعنی اونی که خدا میخواد در طول تاریخ اینه که انسان مردشو خاک کنه. مومیا یا شیشه و سوزوندن اینها هیچ کدوم راه خدا نیست. وقتی خدا میخواد چیزی یاد بده، از این معلوم میشه که انسان‌های اولیه خیلی زندگیشون ساده بوده، تجربه نداشتن و بعد حیوان ها مأمور الهی هستن، میاد یه کاری میکنه که انسان یاد گیره. اصولا خیلی از ابتکارات بشر الهام گرفته از حیواناته. خیلی وقتا انسان یک چیز رو از حیوان الهام میگیره، بعضی حیوان ها مأمور خدا هستن تا این الهام رو به انسان منتقل کنه. اصلا آموخته نه، حال معلم کلاغ باشه کلاغ باشه، من پلوئی در سوگونه، خب بله چه اشکال داره؟ گاهی آدم تو خونه هست میبینه دخترش باسواده، عروسش، پسرش، دومادش همه باسوادن، منتها یه آرش میشه پلو عروسش و دخترش در سوگونه. قرآن میگه از کلاغ یاد گرفتن، چه اشکال داره؟ میلیاردها انسان معلمش کلاغ بوده، طوریه. اصل آموخته نه، حالا از هر کس از هر طریقی میخواد باشه. خب زاغ هم میتونه وسیله آموزش انسان باشه، نباید انسان مغرور باشه، غرور بگیردش، تکبر بگیردش. خب یکی میگه جنازه رو خاک کن، پیداست مرده انسان هم ارزش داره، کرم نابنی آدم، انسان کرامت داره، نباید جنازه رو گرگ بخوردش و بسوزندش، یعنی باید با احترام خاک بشه. یکی میگه نفش قبر هم حرامه، شاید به خاطر باشه که نفش قبر، یعنی آدم قبر رو بره بشکافه،
این نقش قبل حرامه، به خاطر که اینم توهین به مرده میشه. تو پارچه سفید باشه، تو کفن باشه، قسطش بدن، تشییع جنازش کنن، یعنی همه پیداست که انسان مردش هم ارزش داره. آب دهن بندازی به قبر بده، توهین تو که زنده آب دهن پرتاب کنی جسارته، به قبرم توف کردن به قبرم بده. انسان کرامت داره، زندش کرامت داره، مردش هم کرامت داره. خب چی بود؟ حضرت آدم دو تا بچه داشت، یکی که رو کش، متحیر بود جنازه رو چه کنه، گاهی هم بغل میکرد و دوش میگرفت ایبروبر میبرد و خسته شد مون چه کنه. خداوند دو تا زاغ فرستاد، یه چیز رو زیر خاک کردن، حالا به قول اون روایت یکی که رو کش، اون زاغی که اونو کشته بود با نوکش خاک رو پرت زد، این زاغ کشته شده رو زیر خاک کرد و خاک رو سوش. فبعث الله غرابا یبحث فی الارض لیریه کیف یواری سوءت اخیه، نشون بده که جنازه برداشت چطور خاک کنه. وقتی دید اینو قال یا ویلتا، وای بر من، عجزت ان اکون مثل هذا الغراب، عاجزم از این که مثل این زاغ باشم. یعنی زاغ فهمید و نفهمیدم، او بلد بود من بلد نبودم. فاصبح من النادمین، سرانجام او از پشیمان شدگان بود، یعنی ندامت قصه خود که چه غلطه بود کردم. در یک لحظه انسان وقت عصبانی هیجان دست به کار میزنه، یک عمری قصه میخوره. کم لقمه من از اکلاتی، داریم که گاهی وقت انسان یه لقمه میخوره اشتهاش کور میشه، مدت ها نمیتونه غذا بخوره. گاهی وقت تو پرخوری میکنه تا دو سه روز اشتهاش کور میشه. یه هیجانی بهش دست داد، برادرشو کش، وقت تا آخر عمر ننگ تاریخ شد. حسادتش، آدم کشیش، لجبازیش، اینا همش. خب نکات زیادی ما از این آیه میتونیم استفاده کنیم که وقت هیجان تصمیم نگیریم، فکر نکنیم الان یه دقیقه دلی باز میکنیم، الان یه انتقام میکشیم، این هیجانی که الان دست داده با کشتن حل میشه، بعدا یه عمری قصه میخوری، عذاب وجدان داری، قاضی تو رو میگیره اعدام میکنه، مردم تو رو توبیخ میکنن، انتقاد میکنن، قیامت جهنم داری. خب آیه 31 هم تمام. خدای تو رو به حق محمد و آل محمد در وقتهای هیجان، هیجان شهوت، هیجان غضب، هیجان‌های سیاسی، اقتصادی، روانی، خدای در هیجان‌ها دستمون رو بگیر که ما از نادمین نباشیم. این آیه هم تمام. و السلام علیکم و رحمت الله.